گفتند به پیشانی من لکه قشنگ است، گفتیم که این لکه همان لکه ننگ است. در سجده عشاق چون این پینه محال است، این پینه دکانداری افراد درنگ است. داغی که به ما تحت خر و گاو گذارند، اینجا کف پیشانی مردان زرنگ است. هر کس که چنین لکه به پیشانی او هست، او با بشر و عشق و خدا در پی جنگ است. ما در کف پا نیز چنین لکه نداریم، پایی که همه عمر میان گل و سنگ است. یک لکه تیره وسط یک سر بی مغز، این وسوسه انگیزترین سیبل تفنگ است.